بسم الله الرحمن الرحیم. الف لام میم صاد. به نام خداوند بخشنده بخشایشگر. الف لام میم صاد. کتاب انزل الیک فلا یکن فی صدرک حرج منه لتنذر به و ذکری للمؤمنین. این کتابی است که بر تو نازل شده، پس نباید از ناحیه آن ناراحتی در سینه داشته باشی تا به وسیله آن مردم را از عواقب سوء عقاید و اعمال نادرستشان بیم دهی و تذکری است برای مؤمنان. اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم ولا تتبعوا من دونه اولیاء قلیلا ما تذکرون. از چیزی که از طرف پروردگارتان بر شما نازل شده پیروی کنید و از اولیا و معبودهای دیگر جز او پیروی نکنید، اما کمتر متذکر میشوید. وَكَمْ مِنْ قَرْيَةٍ أَهْلَكْنَاهَا فَجَاءَهَا بَأْسُنَا بَيَاتًا أَوْ هُمْ قَائِلُونَ. چه بسیار شهرها و آبادیها که آنها را بر اثر گناه فراوانشان هلاک کردیم و عذاب ما شب هنگام یا در روز هنگامی که استراحت کرده بودند به سراغشان آمد. فما كان دعواهم اذ جاءهم بأسنا الا ان قالوا انا كنا ظالمین. و در آن موقع که عذاب ما به سراغ آنها آمد سخنی نداشتند جز این که گفتند ما ظالم بودیم، ولی این اعتراف به گناه دیگر دیر شده بود و سودی به حالشان نداشت. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. به یقین هم از کسانی که پیامبران به سوی آنها فرستاده شدند سؤال خواهیم کرد و هم از پیامبران سؤال می‌کنیم. فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبین. و مسلماً اعمالشان را با علم خود برای آنان شرح خواهیم داد و ما هرگز غایب نبودیم، بلکه همه جا حاضر و ناظر اعمال بندگان هستیم. والوزن يومئذ الحق فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. وزن کردن اعمال و سنجش ارزش آنها در آن روز حق است. کسانی که میزانهای عمل آنها سنگین است همان رستگارانند. ومن خفت موازینه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. و کسانی که میزانهای عمل آنها سبک است افرادی هستند که سرمایه وجود خود را به خاطر ظلم و ستمی که نسبت به آیات ما می کردند از دست داده اند.
ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قلیلا ما تشکرون. ما تسلط و مالکیت و حکومت بر زمین را برای شما قرار دادیم و انواع وسایل زندگی را برای شما فراهم ساختیم، اما کمتر شکرگزاری می‌کنید. ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين. ما شما را آفریدیم، سپس صورت بندی کردیم، بعد به فرشتگان گفتیم برای آدم خضوع کنید. آنها همه سجده کردند جز ابلیس که از سجده کنندگان نبود. قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. خداوند به او فرمود در آن هنگام که به تو فرمان دادم چه چیز تو را مانع شد که سجده کنی؟ گفت من از او بهترم، مرا از آتش آفریده ای و او را از گل. قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين. گفت از آن مقام و مرتبه‌ات فرود آی، تو حق نداری در آن مقام و مرتبه تکبر کنی. بیرون رو که تو از افراد پست و کوچکی. قال انظرنی الى یوم یبعثون. گفت مرا تا روزی که مردم برانگیخته میشوند مهلت ده و زنده بگذار. قال انك من المنظرین. فرمود تو از مهلت داده شدگانی. قال فبما اغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقیم. گفت اکنون که مرا گمراه ساختی من بر سر راه مستقیم تو در برابر آنها کمین می کنم. ثم لآتینهم من بین ایدیهم ومن خلفهم وعن ایمانهم وعن شمائلهم ولا تجد اکثرهم شاکرین. سپس از پیش رو و از پشت سر و از طرف راست و از طرف چپ آنها به سراغشان میروم و بیشتر آنها را شکرگزار نخواهی یافت. قال اخرج منها مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم اجمعین. فرمود از آن مقام با ننگ و عار و خواری بیرون رو و سوگند یاد می کنم که هر کس از آنها از تو پیروی کند جهنم را از شما همگی پر می کنم. و یا آدم اسکن انت و زوجک الجنة فکلا من حیث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمین. و ای آدم تو و همسرت در بهشت ساکن شوید و از هر جا که خواستید بخورید، اما به این درخت نزدیک نشوید که از ستمکاران خواهید بود.
فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين. سپس شیطان آن دو را وسوسه کرد تا آنچه را از اندامشان پنهان بود آشکار سازد و گفت پروردگارتان شما را از این درخت نهی نکرده مگر به خاطر اینکه اگر از آن بخورید فرشته خواهید شد یا جاودانه در بهشت خواهید ماند. وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين. و برای آنها سوگند یاد کرد که من برای شما از خیرخواهانم. فدلاهما بغرور فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين. و به این ترتیب آنها را با فریب از مقامشان فرود آورد و هنگامی که از آن درخت چشیدند اندامشان بر آنها آشکار شد و شروع کردند به قرار دادن برگهای درختان بهشتی بر خود تا آن را بپوشانند و پروردگارشان آنها را ندا داد که آیا شما را از آن درخت نهی نکردم و نگفتم که شیطان برای شما دشمن آشکاری است؟ قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. گفتند پروردگارا ما به خویشتن ستم کردیم و اگر ما را نبخشی و بر ما رحم نکنی از زیانکاران خواهیم بود. قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فرمود از مقام خیش فرود آیید در حالی که بعضی از شما نسبت به بعض دیگر دشمن خواهید بود. شیطان دشمن شماست و شما دشمن او و برای شما در زمین قرارگاه و وسیله بهره‌گیری تا زمان معینی خواهد بود. قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون. فرمود در آن زمین زنده می شوید و در آن می میرید و در رستاخیز از آن خارج خواهید شد. يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون. ای فرزندان آدم لباسی برای شما فرستادیم که اندام شما را می پوشاند و مایه زینت شماست، اما لباس پرهیزگاری بهتر است. اینها همه از آیات خداست
تا متذکر نعمتهای او شوند. یا بنی آدم لا یفتننکم الشیطان کما اخرج ابویکم من الجنة ینزع عنهما لباسهما لیریهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون. ای فرزندان آدم، شیطان شما را نفریبد آنگونه که پدر و مادر شما را از بهشت بیرون کرد و لباسشان را از تنشان بیرون ساخت تا عورتشان را به آنها نشان دهد، چه اینکه او و همکارانش شما را میبینند از جایی که شما آنها را نمیبینید. اما بدانید ما شیاطین را اولیای کسانی قرار دادیم که ایمان نمی آورند. وَإِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً قَالُوا وَجَدْنَا عَلَيْهَا آبَاءَنَا وَاللَّهُ أَمَرَنَا بِهَا قُلْ إِنَّ اللَّهَ لَا يَأْمُرُ بِالْفَحْشَاءِ أَتَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ. و هنگامی که کار زشتی انجام میدهند میگویند پدران خود را بر این عمل یافتیم و خداوند ما را به آن دستور داده است. بگو خداوند هرگز به کار زشت فرمان نمیدهد. آیا چیزی به خدا نسبت میدهید که نمیدانید؟ قل امر ربی بالقسط وأقیموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصین له الدین كما بدأكم تعودون. بگو پروردگارم امر به عدالت کرده است و توجه خیش را در هر مسجد و به هنگام عبادت به سوی او کنید و او را بخوانید در حالی که دین خود را برای او خالص گردانید و بدانید همان گونه که در آغاز شما را آفرید بار دیگر در رستاخیز باز می‌گردید. فریقا هدا و فریقا حق علیهم الضلاله انهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون. جمعی را هدایت کرده و جمعی که شایستگی نداشته اند گمراهی بر آنها مسلم شده است. آنها کسانی هستند که شیاطین را به جای خداوند اولیای خود انتخاب کردند و گمان می‌کنند هدایت یافته‌اند. یا بنی آدم خذوا زینتکم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا انه لا يحب المسرفین. ای فرزندان آدم، زینت خود را به هنگام رفتن به مسجد با خود بردارید و از نعمتهای الهی بخورید و بیاشامید، ولی اسراف نکنید که خداوند مسرفان را دوست نمی دارد. قل من حرم زینة الله التي اخرج لعباده والطیبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون. بگو
چه کسی زینتهای الهی را که برای بندگان خود آفریده و روزیهای پاکیزه را حرام کرده است؟ بگو اینها در زندگی دنیا برای کسانی است که ایمان آورده اند، اگرچه دیگران نیز با آنها مشارکت دارند، ولی در قیامت خالص برای مؤمنان خواهد بود. این گونه آیات خود را برای کسانی که آگاهند شرح می‌دهیم. قل انما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. بگو خداوند تنها اعمال زشت را چه آشکار باشد چه پنهان حرام کرده است و همچنین گناه و ستم به ناحق را و این که چیزی را که خداوند دلیلی برای آن نازل نکرده شریک او قرار دهید و به خدا مطلبی نسبت دهید که نمی‌دانید. ولكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. برای هر قوم و جمعیتی زمان و سرآمد معین است و هنگامی که سرآمد آنها فرا رسد نه ساعتی از آن تأخیر می کنند و نه بر آن پیشی می گیرند. یا بنی آدم اما یأتینکم رسل منکم یقصون علیکم آیاتی فمن اتقى واصلح فلا خوف علیهم ولا هم یحزنون. ای فرزندان آدم، اگر رسولانی از خود شما به سراغتان بیایند که آیات مرا برای شما بازگو کنند از آنها پیروی کنید. کسانی که پرهیزگاری پیشه کنند و عمل صالح انجام دهند و در اصلاح خویش و دیگران بکوشند نه ترسی بر آنهاست و نه غمناک میشوند. والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. و آنها که آیات ما را تکذیب کنند و در برابر آن تکبر ورزند اهل دوزخند، جاودانه در آن خواهند ماند. فمن اظلم ممن افترى على الله كذبا او كذب بآياته اولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. چه کسی ستمکارتر است از آنها که بر خدا دروغ می‌بندند یا آیات او را تکذیب می‌کنند؟ آنها نصیبشان را از آنچه مقدر شده از نعمتها و مواهب این جهان میبرند تا زمانی که فرستادگان ما به سراغشان روند که جانشان را بگیرند. از آنها میپرسند کجایند معبودهایی که غیر از خدا میخواندید؟ چرا به یاری شما نمی آیند؟ میگویند آنها همه گم شدند و از ما دور گشتند.
و بر ضد خود گواهی میدهند که کافر بودند. قال ادخلوا في قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار كلما دخلت أمة لعنت أختها حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء أضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون. خداوند به آنها میگوید در صف گروه‌های مشابه خود از جن و انس در آتش وارد شوید. هر زمان که گروهی وارد میشوند گروه دیگر را لعن میکنند تا همگی با ذلت در آن قرار گیرند. در این هنگام گروه پیروان درباره پیشوایان خود میگویند خداوندا اینها بودند که ما را گمراه ساختند، پس کیفر آنها را از آتش 2 برابر کن. میفرماید برای هر کدام از شما عذاب مضاعف است ولی نمیدانید. وقالت اولاهم لأخراهم فما كان لكم علينا من فضل فذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون. و پیشوایان آنها به پیروان خود میگویند شما امتیازی بر ما نداشتید، پس بچشید عذاب الهی را در برابر آنچه انجام میدادید. إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين. کسانی که آیات ما را تکذیب کردند و در برابر آن تکبر ورزیدند هرگز درهای آسمان به رویشان گشوده نمی شود و هیچگاه داخل بهشت نخواهند شد مگر اینکه شتر از سوراخ سوزن بگذرد. این گونه گناهکاران را جزا می دهیم. لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين. برای آنها بستری از آتش دوزخ و روی آنها پوشش‌هایی از آن است و این چنین ظالمان را جزا می‌دهیم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. و کسانی که ایمان آورده و اعمال صالح انجام داده اند البته هیچ کس را جز به اندازه تواناییش تکلیف نمی کنیم. آنها اهل بهشتند و جاودانه در آن خواهند ماند. ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار
وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. و آنچه در دلها از کینه و حسد دارند برمیکنیم تا در صفا و صمیمیت با هم زندگی کنند و از زیر قصرها و درختان آنها نهرها جریان دارد. میگویند ستایش مخصوص خداوندی است که ما را به این همه نعمتها رهنمون شد و اگر خدا ما را هدایت نکرده بود ما به اینها راه نمیافتیم. مسلماً فرستادگان پروردگار ما حق را آوردند و در این هنگام به آنان ندا داده می شود که این بهشت را در برابر اعمالی که انجام میدادید به ارث بردید. ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا قالوا نعم فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين. و بهشتیان دوزخیان را صدا میزنند که آنچه را پروردگارمان به ما وعده داده بود همه را حق یافتیم. آیا شما هم آنچه را پروردگارتان به شما وعده داده بود حق یافتید؟ در این هنگام ندا دهنده ای در میان آنها ندا می دهد که لعنت خدا بر ستمگران باد. الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون. همانها که مردم را از راه خدا باز می‌دارند و با القای شبهات می‌خواهند آن را کج و معوج نشان دهند و آنها به آخرت کافرند. و بینهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون. و در میان آن دو بهشتیان و دوزخیان حجابی است و بر اعراف مردانی هستند که هر یک از آن دو را از چهرهشان میشناسند و به بهشتیان صدا میزنند که درود بر شما باد، اما داخل بهشت نمیشوند در حالی که امید آن را دارند. وَإِذَا صُرِفَتْ أَبْصَارُهُمْ تِلْقَاءَ أَصْحَابِ النَّارِ قَالُوا رَبَّنَا لَا تَجْعَلْنَا مَعَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ. و هنگامی که چشمشان به دوزخیان میافتد میگویند پروردگارا ما را با گروه ستمگران قرار مده. ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون. و اصحاب اعراف
مردانی از دوزخیان را که از سیمایشان آنها را میشناسند صدا میزنند و میگویند دیدید که گردآوری شما از مال و ثروت و زن و فرزند و تکبرهای شما به حالتان سودی نداد. اهؤلاء الذين اقسمتم لا ينالهم الله برحمه ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا انتم تحزنون. آیا این واماندگان بر اعراف همانان نیستند که سوگند یاد کردید رحمت خدا هرگز شامل حالشان نخواهد شد؟ ولی خداوند به خاطر ایمان و بعضی اعمال خیرشان آنها را بخشید. همکنون به آنها گفته می شود داخل بهشت شوید که نه ترسی دارید و نه غمناک می شوید. ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله قالوا إن الله حرمهما على الكافرين. و دوزخیان بهشتیان را صدا میزنند که محبت کنید و مقداری آب یا از آنچه خدا به شما روزی داده به ما ببخشید. آنها در پاسخ میگویند خداوند اینها را بر کافران حرام کرده است. الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون. همانها که دین و آیین خود را سرگرمی و بازیچه گرفتند و زندگی دنیا آنان را مغرور ساخت، امروز ما آنها را فراموش می‌کنیم همان گونه که لقای چنین روزی را فراموش کردند و آیات ما را انکار نمودند. ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون. ما کتابی برای آنها آوردیم که اسرار و رموز آن را با آگاهی شرح دادیم، کتابی که مایه هدایت و رحمت برای جمعیتی است که ایمان می آورند. هل ينظرون الا تأویله یوم یأتی تأویله یقول الذین نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. آیا آنها جز انتظار تأویل آیات و فرارسیدن تهدیدهای الهی دارند؟ آن روز که تأویل آنها فرارسد کار از کار گذشته و پشیمانی سودی ندارد و کسانی که قبلا آن را فراموش کرده بودند میگویند فرستادگان پروردگار ما حق را آوردند، آیا امروز شفیعانی برای ما وجود دارند که برای ما شفاعت کنند یا به ما اجازه داده شود به دنیا بازگردیم و اعمالی غیر از آنچه انجام میدادیم
انجام دهیم؟ ولی آنها سرمایه وجود خود را از دست داده اند و معبودهایی را که به دروغ ساخته بودند همگی از نظرشان گم می شوند. نه راه بازگشتی دارند و نه شفیعانی. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. پروردگار شما خداوندی است که آسمان ها و زمین را در 6 روز آفرید، سپس به تدبیر جهان هستی پرداخت. با پرده تاریک شب روز را می پوشاند و شب به دنبال روز به سرعت در حرکت است و خورشید و ماه و ستارگان را آفرید که مسخر فرمان او هستند. آگاه باشید که آفرینش و تدبیر جهان از آن او و به فرمان اوست. پر برکت و زوال ناپذیر است خداوندی که پروردگار جهانیان است. ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين. پروردگار خود را آشکارا از روی تضرع و در پنهانی بخوانید و از تجاوز دست بردارید که او متجاوزان را دوست نمی دارد. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. و در زمین پس از اصلاح آن فساد نکنید و او را با بیم و امید بخوانید، بیم از مسئولیتها و امید به رحمتش، و نیکی کنید زیرا رحمت خدا به نیکوکاران نزدیک است. وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون. او کسی است که بادها را بشارت دهنده در پیشا پیش باران رحمتش میفرستد تا ابرهای سنگین بار را بر دوش کشند. سپس ما آنها را به سوی زمینهای مرده میفرستیم و به وسیله آنها آب حیات بخش را نازل می کنیم و با آن از هر گونه میوه‌ای از خاک تیره بیرون می آوریم. این گونه مردگان را نیز در قیامت زنده می کنیم، شاید متذکر شوید. والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون. سرزمین پاکیزه و شیرین گیاهش به فرمان پروردگار می روید، اما سرزمین‌های بدتینت و شورزار جز گیاه ناچیز و بی ارزش از آن نمی روید. این گونه آیات خود را برای آنها که شکر گزارند بیان می کنیم.
لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظیم. ما نوح را به سوی قومش فرستادیم. او به آنان گفت ای قوم من، تنها خداوند یگانه را پرستش کنید که معبودی جز او برای شما نیست و اگر غیر او را عبادت کنید من بر شما از عذاب روز بزرگی می ترسم. قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبین. ولی اشراف قومش به او گفتند ما تو را در گمراهی آشکاری می بینیم. قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين. گفت ای قوم من، هیچ گونه گمراهی در من نیست، ولی من فرستاده ای از جانب پروردگار جهانیانم. أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون. رسالت‌های پروردگارم را به شما ابلاغ می کنم و خیرخواه شما هستم و از خداوند چیزهایی می دانم که شما نمی دانید. او عجبتم ان جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا ولعلكم ترحمون. آیا تعجب کرده اید که دستور آگاه کننده پروردگارتان به وسیله مردی از میان شما به شما برسد تا از عواقب اعمال خلاف بیمتان دهد و در پرتو این دستور پرهیزگاری پیشه کنید و شاید مشمول رحمت الهی گردید؟ فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما عمین. اما سرانجام او را تکذیب کردند و ما او و کسانی را که با وی در کشتی بودند رهایی بخشیدیم و کسانی که آیات ما را تکذیب کردند غرق کردیم، چه اینکه آنها گروهی نابینا و کوردل بودند. و الی عاد اخاهم هودا قال یا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غیره افلا تتقون. و به سوی قوم عاد برادرشان هود را فرستادیم. گفت ای قوم من، تنها خدا را پرستش کنید که جز او معبودی برای شما نیست. آیا پرهیزگاری پیشه نمی کنید؟ قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين. اشراف کافر قوم او گفتند ما تو را در سفاهت و نادانی و سبک مغزی می‌بینیم و ما مسلماً تو را از دروغ گویان می‌دانیم. قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين. گفت ای قوم من، هیچ گونه سفاهتی در من نیست،
ولی فرستاده ای از طرف پروردگار جهانیانم. ابلغكم رسالات ربی و انا لكم ناصح امین. رسالت‌های پروردگارم را به شما ابلاغ می‌کنم و من خیرخواه امینی برای شما هستم. او عجبتم ان جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم واذكروا اذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون. آیا تعجب کرده اید که دستور آگاه کننده پروردگارتان به وسیله مردی از میان شما به شما برسد تا از مجازات الهی بیمتان دهد؟ و به یاد آورید هنگامی که شما را جانشینان قوم نوح قرار داد و شما را از جهت خلقت جسمانی گسترش و قدرت داد. پس نعمتهای خدا را به یاد آورید، شاید رستگار شوید. قالوا اجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقین. گفتند آیا به سراغ ما آمده ای که تنها خدای یگانه را بپرستیم و آنچه را پدران ما می پرستیدند رها کنیم؟ پس اگر راست میگویی آنچه را از بلا و عذاب الهی به ما وعده میدهی بیاور. قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان فانتظروا إني معكم من المنتظرین. گفت پلیدی و غضب پروردگارتان شما را فرا گرفته است. آیا با من در مورد نامهایی مجادله می کنید که شما و پدرانتان به عنوان معبود و خدا بر بتها گذارده اید، در حالی که خداوند هیچ دلیلی درباره آن نازل نکرده است؟ پس شما منتظر باشید، من هم با شما انتظار می کشم. فأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين. سرانجام او و کسانی را که با او بودند به رحمت خود نجات بخشیدیم و ریشه کسانی که آیات ما را تکذیب کردند و ایمان نیاوردند قطع کردیم. و الى ثمود اخاهم صالحا قال یا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غیره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم. و به سوی قوم ثمود
برادرشان صالح را فرستادیم. گفت ای قوم من، تنها خدا را بپرستید که جز او معبودی برای شما نیست. دلیل روشنی از طرف پروردگارتان برای شما آمده. این ناقه الهی برای شما معجزه است. او را به حال خود واگذارید که در زمین خدا از علفهای بیابان بخورد و آن را آزار نرسانید که عذاب دردناکی شما را خواهد گرفت. واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. و به خاطر بیاورید که شما را جانشینان قوم عاد قرار داد و در زمین مستقر ساخت که در دشتهایش قصرها برای خود بنا می کنید و در کوهها برای خود خانه ها می تراشید. بنابراین نعمتهای خدا را متذکر شوید و در زمین به فساد نکوشید. قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون. ولی اشراف متکبر قوم او به مستضعفانی که ایمان آورده بودند گفتند آیا به راستی شما یقین دارید که صالح از طرف پروردگارش فرستاده شده است؟ آنها گفتند ما به آنچه او بدان مأموریت یافته ایمان آورده ایم. قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون. متکبران گفتند ولی ما به آنچه شما به آن ایمان آورده اید کافریم. فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين. سپس ناقه را پی کردند و از فرمان پروردگارشان سر پیچیدند و گفتند ای صالح اگر تو از فرستادگان خدا هستی آنچه ما را با آن تهدید میکنی بیاور. فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. سرانجام زمین لرز آنها را فرا گرفت و صبحگاهان تنها جسم بی جانشان در خانه هاشان باقی مانده بود. فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين. صالح از آنها روی برتافت و گفت ای قوم من رسالت پروردگارم را به شما ابلاغ کردم و شرط خیرخواهی را انجام دادم ولی چه کنم که شما خیرخواهان را دوست ندارید. ولوطا اذ قال لقومه اتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من احد من العالمین. و به خاطر آورید لوط را هنگامی که به قوم خود گفت
آیا عمل بسیار زشتی را انجام می دهید که هیچ یک از جهانیان پیش از شما انجام نداده است؟ إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون. آیا شما از روی شهوت به جای زنان به سراغ مردان می روید؟ شما گروه اسرافکار و منحرفی هستید. وما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوهم من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. ولی پاسخ قومش چیزی جز این نبود که گفتند اینها را از شهر و دیار خود بیرون کنید که اینها مردمی هستند که پاک دامنی را می‌طلبند و با ما همصدا نیستند. فأنجيناه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين. چون کار به اینجا رسید ما او و خاندانش را رهایی بخشیدیم جز همسرش که از بازماندگان در شهر بود. و امطرنا علیهم مطرا فانظر کیف کان عاقبت المجرمین. و سپس چنان بارانی از سنگ بر آنها فرستادیم که آنها را در هم کوبید و نابود ساخت. پس بنگر سرانجام کار مجرمان چه شد. و الی مدین اخاهم شعیبا قال یا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غیره قد جاءتكم بینة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين. و به سوی مدین برادرشان شعیب را فرستادیم. گفت ای قوم من، خدا را بپرستید که جز او معبودی ندارید. دلیل روشنی از طرف پروردگارتان برای شما آمده است. بنابراین حق پیمانه و وزن را ادا کنید و از اموال مردم چیزی نکاهید و در روی زمین بعد از آن که در پرتو ایمان و دعوت انبیا اصلاح شده است فساد نکنید. این برای شما بهتر است اگر با ایمان هستید. ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين. و بر سر هر راه ننشینید که مردم با ایمان را تهدید کنید و مؤمنان را از راه خدا باز دارید و با الغای شبهات آن را کج و معوج نشان دهید. و به خاطر بیاورید زمانی را که اندک بودید و او شما را فزونی داد و بنگرید سرانجام مفسدان چگونه بود. وَإِن كَانَ طَائِفَةٌ مِّنكُمْ آمَنُوا بِالَّذِي أُرْسِلْتُ بِهِ وَطَائِفَةٌ لَّمْ يُؤْمِنُوا فاصبروا حَتَّى يَحْكُمَ اللَّهُ بَيْنَنَا وَهُوَ خَيْرُ الْحَاكِمِينَ.
و اگر گروهی از شما به آنچه من به آن فرستاده شده ام ایمان آورده اند و گروهی ایمان نیاورده اند، صبر کنید تا خداوند میان ما داوری کند که او بهترین داوران است. قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا قال أولو كنا كارهين. اشراف زورمند و متکبر از قوم او گفتند: ای شعیب، به یقین تو و کسانی را که به تو ایمان آورده اند از شهر و دیار خود بیرون خواهیم کرد مگر اینکه به آیین ما بازگردید. گفت: آیا می‌خواهید ما را بازگردانید اگرچه مایل نباشیم؟ قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا وسع ربنا كل شيء علما على الله توكلنا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اگر ما به آیین شما بازگردیم بعد از آن که خدا ما را از آن نجات بخشیده، به خدا دروغ بسته ایم و شایسته نیست که ما به آن بازگردیم مگر اینکه خدایی که پروردگار ماست بخواهد. علم پروردگار ما به همه چیز احاطه دارد. تنها بر خدا توکل کرده ایم. پروردگارا، میان ما و قوم ما به حق داوری کن که تو بهترین داورانی. وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون. اشراف زورمند از قوم او که کافر شده بودند گفتند: اگر از شعیب پیروی کنید شما هم زیانکار خواهید شد. فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. سپس زمین لرز آنها را فرا گرفت و صبحگاهان به صورت اجسادی بی جان در خانه هاشان مانده بودند. الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين. آنها که شعیب را تکذیب کردند گویا هرگز در آن خانه ها سکونت نداشتند. آنها که شعیب را تکذیب کردند زیانکار بودند. فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم فكيف آسى على قوم كافرين. سپس از آنان روی برتافت و گفت: ای قوم من رسالت‌های پروردگارم را به شما ابلاغ کردم و برای شما خیرخواهی نمودم. با این حال چگونه بر حال قوم بی ایمان تأسف بخورم؟ وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون. و ما در هیچ شهر و آبادی پیامبری نفرستادیم
مگر اینکه اهل آن را به ناراحتی ها و خسارت ها گرفتار ساختیم. شاید به خود آیند و به سوی خدا بازگردند و تضرع کنند. ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون. سپس هنگامی که این هشدارها در آنان اثر نگذاشت، نیکی و فراوانی نعمت و رفاه را به جای بدی و ناراحتی و گرفتاری قرار دادیم. آنچنان که فزونی گرفتند و همه گونه نعمت و برکت یافتند و مغرور شدند و گفتند تنها ما نبودیم که گرفتار این مشکلات شدیم، به پدران ما نیز تنگ دستی و توانگری رسید. چون چنین شد آنها را ناگهان به سبب اعمالشان گرفتیم و مجازات کردیم در حالی که نمی‌فهمیدند. ولو ان اهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. و اگر اهل شهرها و آبادیها ایمان می آوردند و تقوا پیشه می کردند، برکات آسمان و زمین را بر آنها می گشودیم. ولی آنها حق را تکذیب کردند، ما هم آنان را به کیفر اعمالشان مجازات کردیم. افامن اهل القرى ان یأتیهم بأسنا بیاتا وهم نائمون. آیا اهل این آبادی ها از این ایمنند که عذاب ما شبانه به سراغ آنها بیاید در حالی که در خواب باشند؟ او امن اهل القرى ان یأتیهم بأسنا ضحا وهم یلعبون. آیا اهل این آبادی ها از این ایمنند که عذاب ما هنگام روز به سراغشان بیاید در حالی که سرگرم بازی هستند؟ افامنوا مکر الله فلا یأمن مکر الله الا القوم الخاسرون. آیا آنها خود را از مکر الهی در امان می‌دانند در حالی که جز زیانکاران خود را از مکر و مجازات خدا ایمن نمی‌دانند؟ اولم یهد للذین یرثون الارض من بعد اهلها ان لو نشاء اصبناهم بذنوبهم ونطبع على قلوبهم فهم لا يسمعون. آیا کسانی که وارث روی زمین بعد از صاحبان آن میشوند عبرت نمیگیرند که اگر بخواهیم آنها را نیز به گناهانشان هلاک میکنیم و بر دلهایشان مهر مینهیم تا صدای حق را نشنوند؟ تلك القرى نقص عليك من انبائها ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين. اینها شهرها و آبادی‌هایی است که قسمتی از اخبار آن را برای تو شرح می‌دهیم. پیامبرانشان
دلایل روشن برای آنان آوردند، ولی آنها چنان لجوج بودند که به آنچه قبلا تکذیب کرده بودند ایمان نمی آوردند. این گونه خداوند بر دلهای کافران مهر می نهد و بر اثر لجاجت و ادامه گناه حس تشخیصشان را سلب می کند. وما وجدنا لأكثرهم من عهد وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين. و بیشتر آنها را بر سر پیمان خود نیافتیم، بلکه اکثر آنها را فاسق و گنهکار یافتیم. ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. سپس به دنبال آنها پیامبران پیشین موسی را با آیات خیش به سوی فرعون و اطرافیان او فرستادیم، اما آنها با عدم پذیرش به آن آیات ظلم کردند. ببین عاقبت مفسدان چگونه بود. وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين. و موسی گفت ای فرعون، من فرستاده ای از سوی پروردگار جهانیانم. حقیق على ألا أقول على الله إلا الحق قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل. سزاوار است که بر خدا جز حق نگویم. من دلیل روشنی از پروردگارتان برای شما آورده ام، پس بنی اسرائیل را با من بفرست. قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين. فرعون گفت اگر نشانه ای آورده ای نشان بده اگر از راست گویانی. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. موسی عصای خود را افکند، ناگهان اژدهای آشکاری شد. و نزع یده فإذا هي بیضاء للناظرین. و دست خود را از گریبان بیرون آورد، سفید و درخشان برای بینندگان بود. قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر علیم. اطرافیان فرعون گفتند بیشک این ساحری ماهر و داناست. یرید ان یخرجکم من ارضکم فماذا تأمرون. میخواهد شما را از سرزمینتان بیرون کند. نظر شما چیست و در برابر او چه دستوری دارید؟ قالوا ارجه واخاه وارسل فی المدائن حاشرین. سپس به فرعون گفتند کار او و برادرش را به تأخیر انداز و جمع آوری کنندگان را به همه شهرها بفرست. یأتوک بكل ساحر علیم. تا هر ساحر دانا و کارآزموده ای را به خدمت تو بیاورند. و جاء السحرة فرعون قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبین. ساحران نزد فرعون آمدند و گفتند آیا اگر ما پیروز گردیم
اجر و پاداش مهمی خواهیم داشت؟ قال نعم وإنكم لمن المقربین. گفت آری و شما از مقربان خواهید بود. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين. روز مبارزه فرا رسید. ساحران گفتند ای موسی، یا تو وسایل سحرت را بیفکن یا ما می افکنیم. قال القوا فلما القوا سحروا اعین الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظیم. گفت شما بیفکنید و هنگامی که وسایل سحر خود را افکندند مردم را چشم بندی کردند و ترساندند و سحر عظیمی پدید آوردند. و اوحینا الی موسی ان الق عصاک فاذا هی تلقف ما یأفکون. ما به موسی وحی کردیم که عصای خود را بیفکن. ناگهان به صورت مار عظیمی درآمد که وسایل دروغین آنها را به سرعت برمی گرفت. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. در این هنگام حق آشکار شد و آنچه آنها ساخته بودند باطل گشت. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرین. و در آنجا همگی مغلوب شدند و خوار و کوچک گشتند. و القی السحرة ساجدین. و ساحران بی اختیار به سجده افتادند. قالوا آمنا برب العالمین. و گفتند ما به پروردگار جهانیان ایمان آوردیم. رب موسی و هارون. پروردگار موسی و هارون. قال فرعون آمنتم به قبل ان آذن لكم إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون. فرعون گفت آیا پیش از آن که به شما اجازه دهم به او ایمان آوردید؟ حتما این نیرنگ و توطئه است که در این شهر و دیار چیده اید تا اهلش را از آن بیرون کنید، ولی به زودی خواهید دانست. لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين. سوگند میخورم که دستها و پاهای شما را به طور مخالف قطع میکنم، سپس همگی را به دار میآویزم. قالوا إنا إلى ربنا منقلبون. ساحران گفتند مهم نیست، ما به سوی پروردگارمان باز میگردیم. وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. انتقام تو از ما تنها به خاطر این است که ما به آیات پروردگار خیش هنگامی که به سراغ ما آمد ایمان آوردیم. بارلاها
صبر و استقامت بر ما فرو ریز و ما را مسلمان بمیران. وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون. و اشراف قوم فرعون به او گفتند آیا موسی و قومش را رها می کنی که در زمین فساد کنند و تو و خدایانت را رها سازد؟ گفت به زودی پسرانشان را می کشیم و دخترانشان را زنده نگه می داریم تا به ما خدمت کنند و ما بر آنها کاملا مسلطیم. قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين. موسی به قوم خود گفت از خدا یاری جویید و استقامت پیشه کنید که زمین از آن خداست و آن را به هر کس از بندگانش که بخواهد واگذار می کند و سرانجام نیک برای پرهیزگاران است. قالوا اوذینا من قبل ان تأتینا ومن بعد ما جئتنا قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون. گفتند پیش از آن که به سوی ما بیایی آزار دیدیم، همکنون پس از آمدنت نیز آزار می‌بینیم. کی این آزارها سر خواهد آمد؟ گفت امید است پروردگارتان دشمن شما را هلاک کند و شما را در زمین جانشین آنها سازد و بنگرد چگونه عمل می‌کنید. ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون. و ما نزدیکان فرعون و قوم او را به خشکسالی و کمبود میوه ها گرفتار کردیم شاید متذکر گردند. فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه ألا إنما طائرهم عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون. اما آنها نه تنها پند نگرفتند بلکه هنگامی که نیکی و نعمت به آنها می رسید می گفتند به خاطر خود ماست، ولی موقعی که بدی و بلا به آنها می رسید می گفتند از شومی موسی و کسان اوست. آگاه باشید سرچشمه همه اینها نزد خداست ولی بیشتر آنها نمی دانند. وقالوا مهما تأتنا به من آية لتسحرنا بها فما نحن لك بمؤمنين. و گفتند هر نشانه و معجزه‌ای که برای ما بیاوری که سحرمان کنی ما به تو ایمان نمی آوریم. فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. سپس بلاها را پشت سر هم بر آنها نازل کردیم، طوفان و ملخ و آفت گیاهی و قورباغه ها و خون را که نشانه هایی از هم جدا بودند
بر آنها فرستادیم، ولی باز بیدار نشدند و تکبر ورزیدند و جمعیت گنهکاری بودند. ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل. هنگامی که بلا بر آنها مسلط میشد میگفتند ای موسی، از خدایت برای ما بخواه به عهدی که با تو کرده رفتار کند. اگر این بلا را از ما مرتفع سازی قطعاً به تو ایمان می آوریم و بنی اسرائیل را با تو خواهیم فرستاد. فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون. اما هنگامی که بلا را پس از مدت معینی که به آن می رسیدند از آنها بر می داشتیم پیمان خیش را می شکستند. فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. سرانجام از آنها انتقام گرفتیم و آنان را در دریا غرق کردیم، زیرا آیات ما را تکذیب کردند و از آن غافل بودند. وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون. و مشرقها و مغربهای پربرکت زمین را به آن قوم به ضعف کشانده شده واگذار کردیم و وعده نیک پروردگارت بر بنی اسرائیل به خاطر صبر و استقامتی که به خرج دادند تحقق یافت و آنچه فرعون و فرعونیان از کاخهای مجلل می ساختند و آنچه از باغهای داربستدار فراهم ساخته بودند در هم کوبیدیم. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة قال إنكم قوم تجهلون. و بنی اسرائیل را سالم از دریا عبور دادیم. ناگاه در راه خود به گروهی رسیدند که اطراف بت‌هایشان با تواضع و خضوع گرد آمده بودند. در این هنگام بنی اسرائیل به موسی گفتند تو هم برای ما معبودی قرار ده، همان گونه که آنها معبودان و خدایانی دارند. گفت شما جمعیتی جاهل و نادان هستید. این هؤلاء متبر ما هم فیه و باطل ما كانوا یعملون. اینها را که میبینید سرانجام کارشان نابودی است و آنچه انجام میدهند باطل و بیهوده است. قال اغیر الله ابغیکم الها وهو فضلکم علی العالمین. سپس گفت آیا
غیر از خداوند معبودی برای شما بطلبم، در حالی که او شما را بر جهانیان و مردم عصرتان برتری داد. وَإِذْ أَنْجَيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ يُقَتِّلُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِّن رَّبِّكُمْ عَظِيمٌ. به خاطر بیاورید زمانی را که از چنگال فرعونیان نجاتتان بخشیدیم، آنها که پیوسته شما را به بدترین صورت شکنجه می‌دادند، پسرانتان را می‌کشتند و زنانتان را برای خدمتگاری زنده می‌گذاشتند و در این آزمایش بزرگی از سوی خدا برای شما بود. وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها ب10 فتم ميقات ربه 40 ليلة وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. و ما با موسی 30 شب وعده گذاشتیم، سپس آن را با 10 شب دیگر تکمیل نمودیم. به این ترتیب میعاد پروردگارش با او 40 شب تمام شد. و موسی به برادرش هارون گفت: جانشین من در میان قومم باش و آنها را اصلاح کن و از روش مفسدان پیروی منما. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. و هنگامی که موسی به میعادگاه ما آمد و پروردگارش با او سخن گفت، عرض کرد: پروردگارا، خودت را به من نشان ده تا تو را ببینم. گفت: هرگز مرا نخواهی دید، ولی به کوه بنگر، اگر در جای خود ثابت ماند مرا خواهی دید. اما هنگامی که پروردگارش بر کوه جلوه کرد، آن را همسان خاک قرار داد و موسی مدهوش به زمین افتاد. چون به هوش آمد عرض کرد: خداوندا، منزهی تو از این که با چشم تو را ببینم. من به سوی تو بازگشتم و من نخستین مؤمنانم. قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. خداوند فرمود: ای موسی، من تو را با رسالت‌های خویش و با سخن گفتنم با تو بر مردم برتری دادم و برگزیدم، پس آنچه را به تو داده ام بگیر و از شکر گزاران باش.
وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين. و برای او در الواح اندرزی از هر موضوعی نوشتیم و بیانی از هر چیز کردیم. پس آن را با جدیت بگیر و به قوم خود بگو به نیکوترین آنها عمل کنند و آنها که به مخالفت برخیزند کیفرشان دوزخ است و به زودی جایگاه فاسقان را به شما نشان خواهم داد. سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. به زودی کسانی را که در روی زمین به ناحق تکبر می‌ورزند از ایمان به آیات خود منصرف می‌سازم. آنها چنانند که اگر هر آیه و نشانه ای را ببینند به آن ایمان نمی آورند. اگر راه هدایت را ببینند آن را راه خود انتخاب نمی کنند و اگر طریق گمراهی را ببینند آن را راه خود انتخاب می کنند. همه اینها به خاطر آن است که آیات ما را تکذیب کردند و از آن غافل بودند. والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون. و کسانی که آیات و دیدار رستاخیز را تکذیب و انکار کنند اعمالشان نابود می گردد. آیا جز آنچه را عمل می کردند پاداش داده می شوند؟ واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين. قوم موسی بعد از رفتن او به میعادگاه خدا از زیورهای خود گوساله‌ای ساختند، جسد بیجانی که صدای گوساله داشت. آیا آنها نمی‌دیدند که با آنان سخن نمی‌گوید و به راه راست هدایتشان نمی‌کند؟ آن را خدای خود انتخاب کردند و ظالم بودند. ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين. و هنگامی که حقیقت به دستشان افتاد و دیدند گمراه شده اند گفتند اگر پروردگارمان به ما رحم نکند و ما را نیامرزد به طور قطع از زیانکاران خواهیم بود. ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه قال ابن أم إن
القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمین. و هنگامی که موسی خشمگین و اندوهناک به سوی قوم خود بازگشت گفت: پس از من بد جانشینانی برایم بودید و آیین مرا ضایع کردید. آیا در مورد فرمان پروردگارتان و تمدید مدت میعاد او عجله نمودید و زود قضاوت کردید؟ سپس الواح را افکند و سر برادر خود را گرفت و با عصبانیت به سوی خود کشید. او گفت: فرزند مادرم، این گروه مرا در فشار گذاردند و ناتوان کردند و نزدیک بود مرا بکشند. پس کاری نکن که دشمنان مرا شماتت کنند و مرا با گروه ستمکاران قرار مده. قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. موسی گفت: پروردگارا، من و برادرم را بیامرز و ما را در رحمت خود داخل فرما و تو مهربان ترین مهربانانی. إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين. کسانی که گوساله را معبود خود قرار دادند به زودی خشم پروردگارشان و ذلت در زندگی دنیا به آنها میرسد و این چنین کسانی را که بر خدا افترا میبندند کیفر میدهیم. والذین عملوا السیئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا ان ربك من بعدها لغفور رحیم. و آنها که گناه کردند و بعد از آن توبه نمودند و ایمان آوردند امید عفو او را دارند، زیرا پروردگار تو در پی این کار آمرزنده و مهربان است. ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون. هنگامی که خشم موسی فرو نشست الواح را برگرفت و در نوشته های آن هدایت و رحمت برای کسانی بود که از پروردگار خیش میترسند و از مخالفت فرمانش بیم دارند. واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي أتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. موسی از قوم خود 70 تن از مردان را برای میعادگاه ما برگزید و هنگامی که زمین لرز آنها را فرا گرفت و هلاک شدند گفت: پروردگارا، اگر میخواستی میتوانستی آنها و مرا پیش از این نیز هلاک کنی. آیا ما را به آنچه سفیهانمان انجام داده اند
مجازات و هلاک میکنی؟ این جز آزمایش تو چیز دیگر نیست که هر کس را بخواهی و مستحق بدانی به وسیله آن گمراه میسازی و هر کس را بخواهی و شایسته ببینی هدایت میکنی. تو ولی مایی، پس ما را بیامرز و بر ما رحم کن و تو بهترین آمرزندگانی. واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون. و برای ما در این دنیا و سرای دیگر نیکی مقرر فرما، چه اینکه ما به سوی تو بازگشت کرده ایم. خداوند در برابر این تقاضا به موسی گفت مجازاتم را به هر کس بخواهم میرسانم و رحمتم همه چیز را فرا گرفته و آن را برای آنها که تقوا پیشه کنند و زکات را بپردازند و آنها که به آیات ما ایمان می آورند مقرر خواهم داشت. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. همانها که از فرستاده خدا پیامبر امی پیروی می کنند، پیامبری که صفاتش را در تورات و انجیلی که نزدشان است می‌یابند، آنها را به معروف دستور می‌دهد و از منکر باز می‌دارد، اشیاء پاکیزه را برای آنها حلال می‌شمرد و ناپاکی‌ها را تحریم می‌کند و بارهای سنگین و زنجیرهایی را که بر آنها بود از دوش و گردنشان برمی‌دارد. پس کسانی که به او ایمان آوردند و حمایت و یاریش کردند و از نوری که با او نازل شده پیروی نمودند، آنان رستگارانند. قل یا ایها الناس انی رسول الله الیکم جمیعا الذی له ملک السماوات والارض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. بگو ای مردم، من فرستاده خدا به سوی همه شما هستم، همان خدایی که حکومت آسمان ها و زمین
از آن اوست. معبودی جز او نیست، زنده می کند و می میراند. پس ایمان بیاورید به خدا و فرستاده اش، آن پیامبر درس نخوانده ای که به خدا و کلماتش ایمان دارد و از او پیروی کنید تا هدایت یابید. ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. و از قوم موسی گروهی هستند که به سوی حق هدایت می کنند و به حق و عدالت حکم می نمایند. وقطعناهم 12 أسباطا أمما وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. ما آنها را به 12 گروه که هر یک شاخه ای از دودمان اسرائیل بود تقسیم کردیم و هنگامی که قوم موسی در بیابان از او تقاضای آب کردند به او وحی فرستادیم که عصای خود را بر سنگ بزن. ناگهان 12 چشمه از آن بیرون جست، آنچنان که هر گروه چشمه و آبشخور خود را می شناخت و ابر را بر سر آنها سایبان ساختیم و بر آنها من و سلوا فرستادیم و به آنان گفتیم از روزیهای پاکیزه‌ای که به شما داده ایم بخورید و شکر خدا را به جا آورید. آنها نافرمانی و ستم کردند ولی به ما ستم نکردند، لکن به خودشان ستم می نمودند. وَإِذْ قِيلَ لَهُمُ اسْكُنُوا هَٰذِهِ الْقَرْيَةَ وَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ وَقُولُوا حِطَّةٌ وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا نَغْفِرْ لَكُمْ خَطِيئَاتِكُمْ سَنَزِيدُ الْمُحْسِنِينَ. و به خاطر بیاورید هنگامی را که به آنها گفته شد در این شهر بیت المقدس ساکن شوید و از هر جا و به هر کیفیت بخواهید از آن بخورید و بهره گیرید و بگویید خداوندا گناهان ما را بریز و از در بیت المقدس با تواضع وارد شوید که اگر چنین کنید گناهان شما را میبخشیم و نیکوکاران را پاداش بیشتر خواهیم داد. فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون. اما ستمگران آنها این سخن و آن فرمانها را به غیر آنچه به آنها گفته شده بود تغییر دادند. از این رو به خاطر ستمی که روا می داشتند بلایی از آسمان بر آنها فرستادیم و مجازاتشان کردیم. واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا
يثبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون. و از آنها درباره سرگذشت شهری که در ساحل دریا بود بپرس. زمانی که آنها در روزهای شنبه تجاوز و نافرمانی خدا می کردند، همان هنگام که ماهیانشان روز شنبه که روز تعطیل و استراحت و عبادت بود بر سطح آب آشکار می شدند، اما در غیر روز شنبه به سراغ آنها نمی آمدند. این چنین آنها را به چیزی آزمایش کردیم که نافرمانی می کردند. وَإِذْ قَالَتْ أُمَّةٌ مِّنْهُمْ لِمَ تَعِظُونَ قَوْمًا اللَّهُ مُهْلِكُهُمْ أَوْ مُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا شَدِيدًا قَالُوا مَعْذِرَةً إِلَى رَبِّكُمْ وَلَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ. و به یاد آر هنگامی را که گروهی از آنها به گروه دیگر گفتند چرا جمعی گنهکار را اندرز می دهید که سرانجام خداوند آنها را هلاک خواهد کرد یا به عذاب شدیدی گرفتار خواهد ساخت. آنها را به حال خود واگذارید تا نابود شوند. گفتند این اندرزها برای اعتذار و رفع مسئولیت در پیشگاه پروردگار شماست. به علاوه شاید آنها بپذیرند و از گناه باز ایستند و تقوا پیشه کنند. فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون. اما هنگامی که تذکراتی را که به آنها داده شده بود فراموش کردند، لحظه عذاب فرا رسید و نهی کنندگان از بدی را رهایی بخشیدیم و کسانی را که ستم کردند به خاطر نافرمانیشان به عذاب شدیدی گرفتار ساختیم. فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئین. آری، هنگامی که در برابر آنچه از آن نهی شده بودند سرکشی کردند، به آنها گفتیم به شکل میمونهایی طرد شده درآیید. وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكَ لَيَبْعَثَنَّ عَلَيْهِمْ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ مَنْ يَسُومُهُمْ سُوءَ الْعَذَابِ إِنَّ رَبَّكَ لَسَرِيعُ الْعِقَابِ وَإِنَّهُ لَغَفُورٌ رَحِيمٌ. و نیز به خاطر بیاور هنگامی را که پروردگارت اعلام کرد تا دامنه قیامت کسی را بر آنها مسلط خواهد ساخت که همواره آنها را در عذاب سختی قرار دهد، زیرا پروردگارت مجازاتش سریع و در عین حال نسبت به توبه کاران آمرزنده و مهربان است. وَقَطَّعْنَاهُمْ فِي الْأَرْضِ أُمَمًا مِنْهُمُ الصَّالِحُونَ وَمِنْهُمْ دُونَ ذَلِكَ وَبَلَوْنَاهُمْ بِالْحَسَنَاتِ وَالسَّيِّئَاتِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. و آنها را در زمین به صورت گروه‌هایی پراکنده ساختیم. گروهی از آنها صالح و گروهی ناصالحند و آنها را با نیکی‌ها و بدی‌ها آزمودیم.
شاید بازگردند. فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا وإن يأتهم عرض مثله يأخذوه ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق ودرسوا ما فيه والدار الآخرة خير للذين يتقون افلا تعقلون. پس از آنها فرزندانی جای آنها را گرفتند که وارث کتاب آسمانی تورات شدند، اما با این حال متاع این دنیای پست را گرفته بر اطاعت فرمان خدا ترجیح می‌دهند و می‌گویند اگر ما گناهکاریم توبه می‌کنیم و به زودی بخشیده خواهیم شد. اما اگر متاع دیگری همانند آن به دستشان بیفتد آن را نیز می‌گیرند و باز حکم خدا را پشت سر می‌افکنند. آیا پیمان کتاب خدا از آنها گرفته نشده که بر خدا دروغ نبندند و جز حق نگویند و آنان بارها آن را خوانده اند؟ و سرای آخرت برای پرهیزگاران بهتر است. آیا نمی‌فهمید؟ والذین یمسکون بالکتاب واقاموا الصلاة انا لا نضیع اجر المصلحین. و آنها که به کتاب خدا تمسک جویند و نماز را برپا دارند پاداش بزرگی خواهند داشت، زیرا ما پاداش مصلحان را ضایع نخواهیم کرد. وَإِذْ نَتَقْنَا الْجَبَلَ فَوْقَهُمْ كَأَنَّهُ ظُلَّةٌ وَظَنُّوا أَنَّهُ واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. و نیز به خاطر بیاور هنگامی که کوه را همچون سایبانی بر فراز آنها بلند کردیم، آنچنان که گمان کردند بر آنان فرود می آید، و در همین حال از آنها پیمان گرفتیم و گفتیم آنچه را از احکام و دستورها به شما داده ایم با قوت و جدیت بگیرید و آنچه در آن است به یاد داشته باشید و عمل کنید تا پرهیزگار شوید. وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ مِنْ ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَى أَنفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ قَالُوا بَلَى شَهِدْنَا أَن تَقُولُوا يَوْمَ الْقِيَامَةِ إِنَّا كُنَّا عَنْ هَذَا غَافِلِينَ. و به خاطر بیاور زمانی را که پروردگارت از پشت و صلب فرزندان آدم ذریه آنها را برگرفت و آنها را گواه بر خویشتن ساخت و فرمود آیا من پروردگار شما نیستم؟ گفتند چرا؟ گواهی می‌دهیم. چنین کرد مبادا روز رستاخیز بگویید ما از این غافل بودیم و از پیمان فطری توحید بی خبر ماندیم.
او تقولوا انما اشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم افتهلكنا بما فعل المبطلون. یا بگویید پدران ما پیش از این مشرک بودند و ما فرزندانی پس از ایشان بودیم. آیا ما را به خاطر آنچه باطل اندیشان انجام داده اند هلاک می‌کنی؟ وَكَذَلِكَ نُفَصِّلُ الْآيَاتِ وَلَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. این گونه آیات را توضیح می‌دهیم و شاید به سوی حق بازگردند و بدانند ندای توحید در درون جانشان از روز نخست بوده است. وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. و بر آنها بخوان سرگذشت آن کس را که آیات خود را به او دادیم ولی سرانجام خود را از آن تهی ساخت و شیطان در پی او افتاد و از گمراهان شد. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فقصص القصص لعلهم يتفكرون. و اگر می‌خواستیم مقام او را با این آیات و علوم و دانشها بالا می‌بردیم، اما اجبار برخلاف سنت ماست، پس او را به حال خود رها کردیم و او به پستی گرایید و از هوای نفس خود پیروی کرد. مثل او همچون سگ هار است که اگر به او حمله کنی دهانش را باز و زبانش را برون می آورد و اگر او را به حال خود واگذاری باز همین کار را می کند. گویی چنان تشنه دنیا پرستی است که هرگز سیراب نمی شود. این مثل گروهی است که آیات ما را تکذیب کردند. این داستانها را برای آنها بازگو کن، شاید بیندیشند و بیدار شوند. ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون. چه بد مثلی دارند گروهی که آیات ما را تکذیب کردند و تنها به خودشان ستم می نمودند. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. آن کس را که خدا هدایت کند هدایت یافته واقعی اوست و کسانی را که به خاطر اعمالشان گمراه سازد زیانکاران واقعی آنها هستند. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. به یقین گروه بسیاری از جن و انس را برای دوزخ آفریدیم. آنها دلهایی دارند که با آن اندیشه نمی کنند و نمی فهمند و چشمانی که با آن نمی بینند
و گوشهایی که با آن نمیشنوند. آنها همچون 4 پایانند، بلکه گمراهتر. اینان همان غافلانند، چرا که با داشتن همه گونه امکانات هدایت باز هم گمراهند. ولله الاسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في اسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. و برای خدا نامهای نیک است، خدا را به آن نامها بخوانید و کسانی را که در اسماء خدا تحریف می کنند و بر غیر او می نهند و شریک برایش قائل می شوند رها سازید. آنها به زودی جزای اعمالی را که انجام می دادند می بینند. و ممن خلقنا امة يهدون بالحق و به يعدلون. و از آنها که آفریدیم گروهی به حق هدایت می کنند و به حق اجرای عدالت می نمایند. والذین كذبوا بآیاتنا سنستدرجهم من حیث لا يعلمون. و آنها که آیات ما را تکذیب کردند به تدریج از جایی که نمیدانند گرفتار مجازاتشان خواهیم کرد. و املی لهم ان کیدی متین. و به آنها مهلت میدهم تا مجازاتشان دردناکتر باشد، زیرا طرح و نقشه من قوی و حساب شده است و هیچ کس را قدرت فرار از آن نیست. اولم یتفکروا ما بصاحبهم من جنة این هو الا نذیر مبین. آیا فکر نکردند که همنشین آنها پیامبر هیچ گونه اثری از جنون ندارد؟ پس چگونه چنین نسبت ناروایی به او میدهند؟ او فقط بیم دهنده آشکاری است که مردم را متوجه وظایفشان میسازد. اولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون. آیا در حکومت و نظام آسمان ها و زمین و آنچه خدا آفریده است از روی دقت و عبرت نظر نیفکندند؟ و آیا در این نیز اندیشه نکردند که شاید پایان زندگی آنها نزدیک شده باشد؟ اگر به این کتاب آسمانی روشن ایمان نیاورند بعد از آن به کدام سخن ایمان خواهند آورد؟ من یضلل الله فلا هادی له و یذرهم فی طغیانهم یعمهون. هر کس را خداوند به جرم اعمال زشتش گمراه سازد هدایت کننده ای ندارد و آنها را در طغیان و سرکشیشان رها می سازد تا سرگردان شوند. یسألونک عن الساعة ایان مرساها قل انما علمها عند ربی لا يجليها لوقتها الا هو ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
درباره قیامت از تو سؤال می کنند کی فرا می رسد؟ بگو علمش فقط نزد پروردگار من است و هیچ کس جز او نمی تواند وقت آن را آشکار سازد. اما قیامت حتی در آسمان ها و زمین سنگین و بسیار پر اهمیت است و جز به طور ناگهانی به سراغ شما نمی آید. باز از تو سؤال می کنند چنان که گویی تو از زمان وقوع آن باخبری. بگو علمش تنها نزد خداست ولی بیشتر مردم نمی دانند. قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون. بگو من مالک سود و زیان خیش نیستم مگر آنچه را خدا بخواهد و از غیب و اسرار نهان نیز خبر ندارم مگر آنچه خداوند اراده کند و اگر از غیب با خبر بودم سود فراوانی برای خود فراهم می کردم و هیچ بدی و زیانی به من نمی رسید. من فقط بیم دهنده و بشارت دهنده ام برای گروهی که ایمان می آورند و آماده پذیرش حقند. هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين. او خدایی است که همه شما را از یک فرد آفرید و همسرش را نیز از جنس او قرار داد تا در کنار او بیاساید. سپس هنگامی که با او آمیزش کرد حملی سبک برداشت که با وجود آن به کارهای خود ادامه میداد و چون سنگین شد هر دو از خداوند و پروردگار خود خواستند اگر فرزند صالحی به ما دهی از شاکران خواهیم بود. فلما آتاهما صالحا جعلا له شركاء فيما آتاهما فتعالى الله عما يشركون. اما هنگامی که خداوند فرزند صالحی به آنها داد موجودات دیگر را در این موهبت مؤثر دانستند و برای خدا در این نعمت که به آنها بخشیده بود همتایانی قائل شدند. خداوند برتر است از آنچه همتای او قرار می‌دهند. أَيُشْرِكُونَ مَا لَا يَخْلُقُ شَيْئًا وَهُمْ يُخْلَقُونَ. آیا موجوداتی را همتای او قرار می‌دهند که چیزی را نمی آفرینند و خودشان مخلوقند؟ ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون. و نمی توانند آنان را یاری کنند و نه خودشان را یاری می‌دهند. وَإِن تَدْعُوهُمْ إِلَى الْهُدَى لَا يَتَّبِعُوكُمْ سَوَاءٌ عَلَيْكُمْ أَدَعَوْتُمُوهُمْ أَمْ أَنْتُمْ صَامِتُونَ. و هرگاه آنها را به سوی هدایت دعوت کنید از شما پیروی نمی کنند و برای شما یکسان است چه آنها را دعوت کنید و چه خاموش باشید.
إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقین. آنهایی را که غیر از خدا می‌خوانید و پرستش می‌کنید بندگانی همچون خود شما هستند. آنها را بخوانید و اگر راست میگویید باید به شما پاسخ دهند و تقاضایتان را برآورند. الهم ارجل یمشون بها ام لهم ایدی یبطشون بها ام لهم اعین یبصرون بها ام لهم آذان يسمعون بها قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون. آیا آنها حداقل همانند خود شما پاهایی دارند که با آن راه بروند یا دستهایی دارند که با آن چیزی را بگیرند و کاری انجام دهند یا چشمانی دارند که با آن ببینند یا گوشهایی دارند که با آن بشنوند؟ نه، هرگز هیچ کدام. بگو اکنون که چنین است بت‌های خیش را که شریک خدا قرار داده اید بر ضد من بخوانید و برای من نقشه بکشید و لحظه ای مهلت ندهید تا بدانید کاری از آنها ساخته نیست. این ولی الله الذی نزل الكتاب وهو يتولى الصالحین. ولی و سرپرست من خدایی است که این کتاب را نازل کرده و او همه صالحان را سرپرستی می کند. والذین تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا انفسهم ينصرون. و آنهایی را که جز او می‌خوانید نمی‌توانند یاریتان کنند و نه حتی خودشان را یاری دهند. وَإِن تَدْعُوهُمْ إِلَى الْهُدَى لَا يَسْمَعُوا وَتَرَاهُمْ يَنظُرُونَ إِلَيْكَ وَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. و اگر آنها را به هدایت فراخوانید سخنانتان را نمیشنوند و آنها را میبینی که با چشمهای مصنوعیشان به تو نگاه میکنند اما در حقیقت نمی بینند. خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلین. به هر حال با آنها مدارا کن و عذرشان را بپذیر و به نیکیها دعوت نما و از جاهلان روی بگردان و با آنان ستیزه مکن. و اما ینزغنک من الشیطان نزغ فاستعذ بالله انه سمیع علیم. و هرگاه وسوسه ای از شیطان به تو رسد به خدا پناه بر که او شنونده و داناست. ان الذين اتقوا اذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فاذا هم مبصرون. پرهیزگاران هنگامی که گرفتار وسوسه های شیطان شوند به یاد خدا و پاداش و کیفر او می افتند و در پرتو یاد او راه حق را می بینند و ناگهان بینا می گردند. و اخوانهم یمدونهم فی الغی ثم لا یقصرون. و ناپرهیزگاران را برادرانشان از شیاطین
پیوسته در گمراهی پیش میبرند و باز نمی ایستند. وَإِذَا لَمْ تَأْتِهِمْ بِآيَةٍ قَالُوا لَوْلَا اجْتَبَيْتَهَا قُلْ إِنَّمَا أَتَّبِعُ مَا يُوحَى إِلَيَّ مِنْ رَبِّي هَذَا بَصَائِرُ مِنْ رَبِّكُمْ وَهُدًى وَرَحْمَةٌ لِقَوْمٍ یؤمنون. هنگامی که در نزول وحی تأخیر افتد و آیه‌ای برای آنان نیاوری، میگویند چرا خودت از پیش خود آن را برنگزیدی؟ بگو من تنها از چیزی پیروی میکنم که بر من وحی میشود. این وسیله بینایی از طرف پروردگارتان و مایه هدایت و رحمت است برای جمعیتی که ایمان میآورند. وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. هنگامی که قرآن خوانده شود گوش فرادهید و خاموش باشید، شاید مشمول رحمت خدا شوید. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. پروردگارت را در دل خود از روی تضرع و خوف، آهسته و آرام، صبحگاهان و شامگاهان یاد کن و از غافلان مباش. إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون. آنها که در مقام قرب نزد پروردگار تو هستند هیچگاه از عبادتش تکبر نمی‌ورزند و او را تسبیح میگویند و برایش سجده میکنند. صدق الله العلی العظیم.